به نام خدا. به ادامه چپتر سوم سویل مکانیک، بخش دوم چپتر سوم هستیم. در قسمت اول از این سکشن ما خود خاک در فازهای مختلف مطالعه کردیم. خود خاک اگر مجموع خالیگاه هایی که در خاک وجود داره توسط آب پر بشه، کاملا خاک مشبوع میشه. اگر کاملا خلاهایی که در خاک وجود داره توسط هوا پر بشه، با خاک کاملا خشک میشه یا درای سویل برازو میگیم. و اگر خاک در قسمتی از خلاها آب و در قسمتی از خلاها هوا وجود داشته باشه در خاک، او زمان هست که پارشل سچوریت یا قسما مشبوع و یا مویست مرطوب گفته میشه. آمده ما در قسمت بعدی از او یک رابطه بین وید ریشیو، واتر کانتنت و اسپسیفیک گراویتی کار کردیم و برای درایو کردن یا برای ثبوت کردن فرمول ها را به دست آوردن که فرمول ها میتونه که برای شما کاربرد زیاده داشته باشه. حال ما relations among N, W and GS یا نسبت بین پراسیتی، تخلخل، واتر کانتنت یا حد رطوبت خاک و GS یا اسپسیفیک گراویتی خود خاک میخونیم. برای پیدا کردن از این قسمت رابطه بین از این قسمت ها نیاز هست که ما امو اسکلت خاکی که قبلا فازها از اون نوشته کردیم دوباره به این شکل داشته باشیم. بعد از این که این رسم شد، حال ما فرض میکنیم که حجم مجموعی خاک، یعنی حجم کلی خاک مساوی به یک واحد هست. یک واحد در نظر میگیریم. این واحد میتونه هر واحد باشه. وقتی حجم مساوی به یک باشه، ما داشتیم که پراسیتی مساوی بود به وزن پراسیتی یا تخلخل مساوی بود به حجم وید یا قسمت خالی خاک تقسیم بر حجم مجموعی. پس وقتی حجم مجموعی مساوی به یک باشه، پس میتونه که این مساوی به خود چی بشه؟ خود وی وید بشه. پس به این قسمت می‌نویسیم این مساوی میشه به وی وید. اگر حاصل وی وید و وی اس وی به ما بده، پس میتونه که حاصل وی منفی وی وید به ما وی اس بده. پس وی اس مساوی میشه به یک منفی این. چی قسم خود وزن سولید مساوی شده به جی اس گامای واتر ضرب یک منفی این و وزن واتر مساوی شده به واتر کانتنت جی اس گامای واتر ضرب در یک منفی این قسمت را ما میریم که به این قسمت نوشته شده اینا رو ثبوت میکنیم. ببینیم به این قسمت وی مساوی به یک، پیشتر ما گفتیم این مساوی میشه به وی وید بر وی مساوی میشه به وی وید به خاطر که خود وی مساوی است به یک. پس وقت وی مساوی است وی مجموعی وی توتال حجم مجموعی مساوی است به وی اس جمع وی وید. حال از این قسمت ما اگر وی اس خواسته باشیم پیدا کنیم، پس این تیر میکنه بود طرف معادل منفی میشه. وی اس مساوی میشه به وی منفی وی وید. پس میتونه وی اس مساوی بشه به وی منفی وی وید. وی چون مساوی به یک است، این هم وی وید هم مساوی به این است. پس وی اس مساوی میشه به یک منفی این. این چیزی بود که قبلا هم ما پیدا کرده بودیم ولی یک مرتبه دیگه در این قسمت به خاطر که برای شما ثابت بشه که قیمت میتونه از این قسم پیدا بشه در این قسمت کار شد. حال میپردازیم برای پیدا کردن وزن سولید. ما داشتیم گامای سولید مساوی میشه به وزن سولید بر حجم سولید. این فرمول ما در اول داشتیم. حالا اگر ما از این معادله وزن سولید رو پیدا کنیم، اطراف ضرب وی اس میسازیم. پس وزن سولید مساوی میشه به گاما اس ضرب در وی اس یا حجم سولید ضرب در گاما سولید یا همون وزن مخصوصه سولید. ما در
این قسمت داشتیم که گاما اس مساوی میشه به جی اس ضرب در گامای واتر. این قبلا هم ثابت کردیم. وی اس هم از این معادله داره که مساوی میشه به 1 منفی n. یعنی از این قسمت داریم. این دور ما میم در این معادله جایگزین میکنیم. به جای گاما میرسیم جی اس گامای واتر، به جای وی اس هم میرسیم 1 منفی n. پس میتونه که فرمولی که ما قرار بس پیدا کنیم که وزن سولید هست مساوی میشه به جی اس گامای واتر 1 منفی n. یعنی بی قسمت این ما تونستیم از این موقعیت پیدا کنیم چیزی که در این قسمت نوشته شده که وزن سولید مساوی به این عدد میشه. ما از اینجا ثابت ساختیم که این عدد میتونه به دست بیاریم. حال میم این فرموله به دست بیاریم که وزن واتر چه قسم میتونه واتر کانتنت جی اس گامای واتر ضرب 1 منفی n بشه. بی قسمت ما داشتیم که واتر کانتنت مساوی میشه به وزن واتر بر وزن سولید. ای برای واتر کانتنت ما داشتیم. اگر وزن واتر پیدا کنیم مساوی میشه به واتر کانتنت ضرب در WS یا وزن سولید. پس ما وزن سولید قبلا داشتیم که جی اس گامای واتر ضرب 1 منفی این، حال 1 واتر کانتنت ضرب از اون میشه. پس ما تونستیم وزن واتر رو که در این قسمت بود پیدا کنیم. حال ما به این قسمت رابطه بین وزن و اسپسیفیک گراویتی و واتر کانتنت پیدا کردیم. میریم ما گاما درای، گامای مرطوب، گامای مشبوع و واتر کانتنت این معادلات میریم بعداً ثبوت میکنیم. وقتی گاما درای مساوی بود به وزن سولید بر و حجم مجموعی، یعنی وزن خودم و ذرات جامد بر حجم مجموعی، پس ما میتونیم به این قسمت در عوض حجم توتال 1 بنویسیم، چون قبلا فرض کرده بودیم حجم مجموعی 1 است و به جای WS هم یعنی به قسمت داریم GS گامای واتر ضرب 1 منفی n می نویسیم. پس میتونه گاما درای مساوی بشه به GS گامای واتر ضرب در 1 منفی n. این گامای خشک خاک هست، یعنی وزن مخصوصه خاک خشک میتونه از این معادله به دست بیاد. اگر گامای مرطوب خواسته باشیم پیدا کنیم، گامای مرطوب یا وزن مخصوصه مرطوب خاک خواسته باشیم پیدا کنیم، وقتی گامای مجموعی، گامای مرطوب یعنی گامای مجموعی خاک که هم آب داره و هم در خود خاک سولید داره، پس این حاصل جمع هر دو وزن هست. وزن مجموعی که حاصل جمع وزن سولید، جمع وزن واتر تقسیم بر حجم کلی هست. این بشه گاما یا یونیت ویت یا وزن مخصوصه مجموعی خاک. ما حجم خاک در قبلا 1 فرض کرده بودیم، 1 واحد فرض کرده بودیم. WS به دست آوردیم از این قسمت اینه WS گاما جی اس اسپسیفیک گراویتی گامای واتر 1 منفی n، این از این قسمت. و وزن واتر هم این معادله به دست آوردن که مساوی بود به واتر کانتنت ضرب در جی اس گامای واتر ضرب 1 منفی n. این قیمت ها میم در این معادله وضع میکنه. وقتی در این معادله بگذاریم مخرج 1 است، نمی نویسیم، صورت جی اس گامای واتر ضرب 1 منفی n، وزن واتر کانتنت جی اس گامای واتر ضرب 1 منفی n. حالا از این معادله ما جی اس گامای واتر میم فاکتور میگیریم. وقتی بی قسمت ببینیم 1 منفی n رم در هر دو داریم، ای رم بیرون از قوس محاسبه میکنیم چون ای به این معادله هم هست. پس وقتی ما جی اس گامای واتر 1 منفی n ما مشترک بگیریم از این فرمول، به جای از این 1 میمونه یعنی 1، به این قسمت هم فقط 1 واتر کانتنت میمونه که واتر کانتنت. این فرمول گامای مجموعی خاک یا گامای مرطوب خاک مساوی میشه به جی اس گامای واتر 1 منفی n ضرب 1 جمع n. یعنی به قسمت هم ما پیدا کرده بودیم که گامای مرطوب گامای جی اس گامای واتر 1 منفی n ضرب 1 جمع واتر. این جی اس گامای واتر 1 منفی n هم مساوی به گامای تی بود. حالا بریم گامای مشبوع پیدا میکنیم. برای پیدا کردن گامای مشبوع ما به این قسمت داریم گامای سچوریت یعنی خاک مشبوع مساوی
میشه به حاصل جمع هر دو وزن، یعنی وزن سولید که خاک از جمع آب. منتها این وزن آب وزنه که کاملا خاک مشبوع میسازه، ولی در فرمول میتونم مشابه با فرمول وزن مجموعی باشه، چون این هم آب داره هم خاک، منتها این آب قسما آب هست و این آب کاملا مشبوع میسازه. حال در این معادله میایم بعضی قیمت ها رو در این معادله وضع میکنیم. مثلا وزن واتر مساوی میشه به گامای واتر ضرب در حجم واتر. ما داشتیم که گامای واتر مساوی میشه به وزن واتر بر حجم واتر. ما در عوض از اون نوشته کردیم وزن واتر گامای واتر ضرب در حجم واتر یا آب، حجم آب. فرمول دیگه داشتیم S مساوی بود به حجم واتر بر حجم وید، یا درجه اشباع خاک مساوی است به حجم آب بر حجم خالیگاهی که وجود داره. S مساوی میشه به 1 زمانی که خاک کاملا مشبوع باشه. وقتی خاک مشبوع بشه S مساوی میشه به 100%، یا S مساوی میشه در این معادله مساوی به 1 صورت مخرج با هم مساوی میشه، چون تمام خالیگاه آب میگیره، پس صورت مخرج مساوی است مساوی به 1 است. وقتی S مساوی به 1 بشه برای خاک مشبوع، پس در این حالت V واتر مساوی ای ضرب کنیم ای 1 مساوی به V واتر مساوی میشه به V وید. پس به این قسمت وقتی V وید مساوی به V واتر باشه، در معادله قبلا ما داشتیم که N هم مساوی به V وید میشد، پس ما میتونیم به جای V وید N بنویسیم. پس V واتر یا حجم واتر مساوی میشه به پراسیتی. وقتی V واتر مساوی به پراسیتی شد، میم در این معادله مگذاریم که به جای V واتر میرسیم N، به جای گاما W هم خود زور داریم که حجم آب مساوی میشه به N ضرب در گامای واتر. حال این در معادله بالا وضع میکنیم، به جای وزن واتر میرسیم N ضرب در گامای واتر، به جای وزن سولید میرسیم GS گامای واتر ضرب در 1 منفی N. به این قسمت به جای حجم مجموعی هم مساوی به 1 هست. این مخرج خلاص میشه. از این معادله ما میتونیم گامای واتر از قوس به بیرون در نظر بگیریم، یعنی مشترک بگیریم. پس به اینجا میمونه 1 منفی N ضرب در GS، به اینجا هم جمع N میمونه، گاما به بیرون از قوس به این قسمت که مشترک هست به حاصل ضرب هر دو عدد به این قسمت بنویسیم که این گامای سچوریت میشه. پس گامای سچوریت که خواسته باشیم پیدا کنه از جنس GS و پراسیتی، میتونیم به این قسمت ما پیدا کنیم. این در صورتی که پراسیتی و GS داشته باشیم میتونیم گامای سچوریت پیدا کنیم. این هم به این قسمت داده شده بود، یعنی به این قسمت ثبوت شد که چی قسم به دست داد، چون به اینجا ثبوت از این نداشتیم شما. حالا آمدیم به این قسمت ثبوت ساختیم. بیایم برای پیدا کردن خود ای فرمول چه قسم کار میکنیم. گفتیم واتر کانتنت مساوی میشه به وزن واتر بر وزن سولید، یا وزن آب بر وزن خاک. اگر در وزن واتر قیمتی بنویسیم که مساوی به N ضرب در گامای واتر، وزن سولید درم به این قسمت این به دست آوردیم، GS گامای واتر ضرب 1 منفی N بنویسیم. گامای واتر که در صورت است با گامای واتر که در مخرج هست خلاص میشه، پس N بر 1 منفی N ضرب در GS باقی میمونه. همین خود N بر 1 منفی N مساوی به E بود، ما قبلا ثابت ساختیم. ای مساوی میشد به N بر 1 منفی N وقتی ای را جنس N میرسه. پس ما میتونیم به جای از ای چی بنویسیم؟ ای بنویسیم. پس میتونیم واتر کانتنت مساوی بشه به ای بر GS، که اگر این ساده تر بسازیم ای مساوی میشه با واتر کانتنت ضرب در GS، منتها تنها در زمانی که خاک مشبوع باشه. وقتی خاک مشبوع بود شما میتونید بنویسید ای مساوی بشه با واتر کانتنت ضرب در GS، ولی اگر خاک مشبوع نباشه باز این معادله نمیتونن کار کنیم. معادله متفاوته برای از این نوشته میشه، یعنی S ضرب ای مساوی به واتر کانتنت ضرب در GS نوشته میشه. پس این بود قسمت دوم که فرمول های ما آمدیم که از جنس پراسیتی، واتر کانتنت و GS به این قسمت ثابت ساختیم، یعنی معادلاتی که به این قسمت ثابت شد. اگر سوال به جای داشتیم میتونیم که از طریق تلگرام سوالات خود بپرسیم، با انشالله مشکلات شما
وقت و زمان از او حل میشه. بعد از اینکه ما این فرمول ها رو ثابت ساختیم، گامای سچوریت اینجا ثابت ساختیم، گامای درای بی قسمت پیدا کردیم، گامای مرطوب بی قسمت پیدا کردیم، اینا رو میایم تحت یک جدول. این جدول برای شما در امتحان داده میشه. این کالم برای مویست یونیت ویت، برای خاک مرطوب هست. این قسمت برای درای یونیت ویت، برای خاک خشک هست. و این قسمت سچوریتد یونیت ویت، برای خاک مشبوع هست. حالا اگر ما خواسته باشیم فرمول پیدا کنیم، این فرمول گاما است، یعنی همین مساوی به گاما است. این فرمول مساوی به گاما مرطوب است، این فرمول مساوی به گاما است. این فرمول هم اینجا گاما داریم در بالا، همین فرمولا هم مساوی به گاما است. این فرمولا هم مساوی به گاما درای است. این فرمولا هم مساوی به گاما سچوریت است. حالا ببینیم given relationship. اگر ما اطلاعات داشته باشیم، مثلا اگر ما واتر کانتنت داشته باشیم، جی اس داشته باشیم، هایدریشور داشته باشیم، خواسته باشیم گاما درای پیدا کنیم، این فرمول برای پیدا کردن گاما درای ما کمک میکنه. اگر ما گاما درای داشته باشیم مساوی به این فرمول و دوی از این داده ها داشته باشیم، مثلا هایدریشور و جی اس داشته باشیم، باز میتونه از این فرمول واتر کانتنت پیدا کنیم. اگر واتر کانتنت و ای و گاما درای داشته باشیم میتونه جی اس پیدا کنه. اگر جی اس و واتر کانتنت داشته باشیم با گاما درای داشته باشیم میتونه ای پیدا کنه. یعنی در مجموع میتونه همین معادلات از این جنس کار باشه. S degree of saturation جی اس و هایدریشور داشته باشیم، گاما درای از این معادله پیدا میکنه. اگر بخشیم گاما مرطوب از این معادله پیدا میکنیم، اینجا گامای مرطوب بود. واتر کانتنت جی اس و degree of saturation یا اس درجه مشبوعیت، اسپسیفیک گراویتی، وزن جاذبه مخصوصه و هایدریشور که داشته باشیم، گامای مرطوب میتونیم از این معادله پیدا کنیم. این هم گامای مرطوب پیدا میشه این معادله در صورتی که اطلاعات داشته باشیم، یعنی واتر کانتنت جی اس و ان داشته باشیم، گامای مرطوب از این پیدا میشه. اگر اس جی اس ان داشته باشیم، گامای مرطوب از این معادله پیدا میشه. و اگر ما گاما مرطوب و واتر کانتنت داشته باشیم، گاما درای از این معادله به دست میاد. اگر گاما درای باز داشته باشیم، یک از این دور نداشته باشیم، باز هم در معادله به دست میاد. گاما درای میتونه از جنس جی اس و ای به دست بیاره، گاما درای میتونه از جنس جی اس و ان به دست بیاره. یعنی ما اگر پوراسیتی و اسپسیفیک گراویتی داشته باشیم از این جنس پیدا میکنه. اگر ما اسپسیفیک گراویتی و هایدریشور داشته باشیم از این پیدا میکنه. به همین ترتیبی قسمت این اطلاعات رو داریم. در مقابل از اون ما دنسیتی یا یونیت ویت برای بهتر است برای بگیم یونیت ویت یا وزن مخصوصه اشبار ما از این معادله پیدا میکنیم در صورتی که ما این اطلاعات رو داشته باشیم. given یعنی اطلاعات داده شده و relation یعنی relationships، یعنی این اطلاعات میتونه از جنس از این اطلاعات داده شده در مقابل برای گامای سچوریت به دست بیاریم. شما میتونیم اینا رو برای دنسیتی هم استفاده کنیم. مثلا اگر شما وقتی به اینجا میرسیم به جای روی دی مساوی به گامای بر یک جمع واتر کانتنت هست، اگر اینجا شما به جای گاما دی روی دی بنویسیم، اینم بعد رو بنویسیم. یعنی به این قسمت بیش اگر شما بعد از جنس کثافت میتونه پیدا کنیم. مثلا اگر اینجا بنویسیم به جای گاما دی روی دی بنویسیم، پس به جای گامای واتر بعد روی واتر بنویسیم که بتونه هر دو طرف معادله بالانس بشه و شما در محاسبات خب بتونه از اونا استفاده کنه. اگزامپل اول داریم for a saturated soil شدت برای همین خاک مشبوع شما ثبوت کنیم که گامای سچوریت مساوی میشه به یک جمع واتر کانتنت سچوریت تقسیم بر یک جمع واتر کانتنت سچوریت ضرب در اسپسیفیک گراویتی جی اس و گامای واتر. یعنی خاک مشبوع مساوی میشه به یک جمع رطوبت مشبوع تقسیم بر یک جمع رطوبت مشبوع ضرب در جاذبه مخصوصه، کل از اینا ضرب در جاذبه مخصوصه ضرب در خود یونیت ویت یا وزن مخصوصه آب. و بعد فرمول ثبوت کنه که به همین شکل میتونه گامای سچوریت به دست بیه.
برای از حالت از این ما گامای سچوریت داریم وزن مجموعی بر حجم مجموعی که حاصل وزن آب هست جمع وزن خاک تقسیم بر حجم کلی. به این قسمت ما به جای واتر کانتنت ما به جای وزن آب واتر کانتنت داشتیم که واتر کانتنت مساوی بود به این واتر کانتنت مساوی بود به وزن آب بر وزن سولید. پس به جای وزن آب می‌نویسیم وزن سولید ضرب در واتر کانتنت. این به این قسمت می‌نویسیم. پس به جای وزن آب و می‌نویسیم واتر کانتنت مشبوع ضرب در وزن خاک تقسیم بر جمع وزن سولید تقسیم بر وزن آب. حال از این قسمت ما میم وزن سولید بر حجم از این معادله فاکتور میگیریم. وقتی فاکتور بگیریم وزن سولید بر وزن آب از این قسمت یک باقی میمونه از این وزن واتر کانتنت یا رطوبت مشبوع. پس این فرمول به این شکل ساده ساخته شد. ما وزن سولید بیشتر پیدا کرده بودن که مساوی میشد به GS وزن سولید حجم سولید ضرب در گامای واتر. این ما بیشتر ثابت ساختیم. پس حال میتونیم به جای وزن سولید این مقدار قیمت بنویسیم و به جای وزن سولید چون ما اینجا وزن سولید در این معادله هیچ نداریم به جای وزن سولید میریم از جنس وید ریشیو پیدا میکنیم یا از جنس GS چون وید ریشیو با GS واتر کانتنت یک رابطه داره ما میتونیم رو تبدیل کنیم. پس یک جمع ای مساوی به وی وید جمع وی اس بر وی اس هست مساوی به وی بر وی مجموعی بر وی اس میشه. این معادله هم ما ثابت ساخته بودیم به این قسمت ثابت ساخته بودیم. موقعیت از مشخص نیم ثابت ساخته بودیم که ای جمع یک مساوی میشه بی وی و جمع وی اس. یک قسمت دیگه هم برای ثبوت از او داریم که اگر خواسته باشیم بعدا هم هست ثبوت از او. خب به هر حال ای جمع یک مساوی میشه به حجم مجموعی بر حجم سولید. پس به جای حجم سولید قیمت از اون می نویسیم. میخوایم که ساده بسازیم پس میتونه که حجم سولید مساوی بشه به حجم مجموعی بر حجم وید. به این قسمت به جای از این حجم مجموعی قیمت از اون می نویسیم میشه که به این شکل یک جمع ای به جای اینی به این قسمت می نویسیم چون حجم کلی به این قسمت ما داریم مساوی میشه به وزن ضرب از این میشه به این قسمت ما به جای از می نویسیم و به صورت هم وقت بنویسیم GS وزن حجم سولید بر گامای واتر وقت به صورت بنویسیم و مخرج هم به این قسمت به جای از بنویسیم وی سولید ضرب در ای جمع یک. پس وزن وی سولید که در صورت داره و وی سولید که در مخرج داره وی دو به هم خلاص میشه GS ضرب در گامای واتر تقسیم بر یک جمع ای یک جمع واتر کانتنت مشبوع باقی میمونه. هنوز معادله به ختم نرسیده چون ما به صورت ای عدد داریم GS گامای واتر به صورت داریم به مخرج یک جمع ای داریم. وقتی خاک مشبوع باشه در معادله بالا هم ما پیدا کردیم خاک مشبوع به جای ای چی می نویسیم واتر کانتنت ضرب در GS. پس ما میتونیم به جای از این قسمت که ای هست بنویسیم واتر کانتنت GS منتها چون اینجا واتر کانتنت در حد اشباع است درجه رطوبت در حد اشباع هست پس به جای اس می نویسیم سچوریت می نویسیم. پس میتونیم ما به این قسمت ایر به صورت انتقال بدهیم به مخرج بیه واتر کانتنت سچوریت ضرب در GS جمع یک جمع واتر کانتنت که داشتیم GS گامای واتر. پس تونستیم ثبوت بسازیم که میتونیم این معادله به این شکل به دست بیاره. این معادلات میتونه به دست بیاره شرطی که شما تمام روابط بین از این معادلات طوری که قبلا توضیح داده شد همگیر حفظ کنیم و یاد داشته باشین که رابطه ها رو بتونیم بنویسیم. بریم برای اگزامپل 3.2 The saturated unit weight and the water content in the field are found to be 18.55 kilonewton per cubic meter and 33%.
گفته شده خاک مشبوع که وزن و رطوبت از او در ساحه داده شده، وزن از او عبارت از 18.55 کیلو نیوتن، همون که به حساب گامایی میشه 18.55 کیلو نیوتن بر متر و رطوبت از او 33% داده شده. Determine the specific gravity of the soil solid and the filled void ratio. شما جاذبه مخصوصه از این خاک و void ratio یا ای که در ساحه داره پیدا میکنیم. ببینیم اطلاعاتی که برای ما داده شده به این قسمت. برای ما داده شده که گاما 18.55 کیلو نیوتن بر متر مکعب است، منتها گامایی که حالت سچوریت یعنی گامای سچوریت داره 18.55. واتر کانتنت سچوریت از 33%. برای حل از این سوال گفته ما فرض میکنیم که حجم از این مساوی به 1 است. از این معادله کار میکنه، ما میریم این معادله به این شکل کار میکنیم. یعنی ببینیم گاما مساوی میشه به وزن مجموعی بر حجم مجموعی. ما فرض میکنیم که حجم مجموعی یک واحد هست، پس میتونیم به این قسمت بنویسیم که وزن مجموعی مساوی به گامای سچوریت میشه که 18.55 کیلو نیوتن است. وزن مجموعی حاصل جمع وزن سولید یعنی خاک است با وزن خود آب که داره. پس ما میتونیم در عوض وزن واتر بنویسیم به این قسمت. ما داشتیم واتر کانتنت مساوی بود وزن آب بر وزن سولید که وزن آب مساوی میشه با وزن سولید ضرب در و خود واتر کانتنت. پس به این قسمت میرسیم وزن سولید جمع وزن رطوبت مشبوع ضرب در وزن سولید که به این قسمت اگر وزن سولیدی که در دو طرف داره ما مشترک به این قسمت فاکتور بگیریم، یک از این قسمت به دست میه و واتر کانتنت مشبوع هم به قسمت. پس وزن سولید ضرب در یک جمع واتر کانتنت مشبوع مساوی میشه به وزن مجموعی. اگر ما از این معادله وزن سولید به دست بیاریم، اطراف تقسیم یک جمع واتر کانتنت مشبوع میسازیم. یعنی به قسمت ای تقسیم بر یک جمع واتر کانتنت مشبوع، این معادله به دست میاد. ما وزن مجموعی داریم 18.55 جمع یک جمع فیصدی رطوبت مشبوع هم داشتیم 33%. از فیصدی وقت خارج بشه 0.33 به دست میاد که این قسمت حاصل تقسیم از اینا 13.95 کیلو نیوتن وزن خاک خشک است. حال ما وزن خاک خشک هم داریم، وزن خاک مجموعی هم داریم، میتونیم بریم حجم وزن آب به دست بیاریم. این از این معادله که بالا داشتیم که وزن مجموعی مساوی میشه به وزن خاک جمع وزن آب، میتونه وزن آب پیدا کنه که وزن مجموعی منفی وزن خاک بشه. پس وقت پیدا کنید 4.6 کیلو نیوتن به دست میاد. ما میم از این معادله حجم آب وزن آب داریم، گامای آب هم داریم. ما میتونه چی پیدا کنیم؟ حجم آب پیدا کنیم. حجم آب مساوی میشه به وزن آب بر گامای آب که 4.6 کیلو نیوتن 9.81 مقدار حجم آب که در این خاک هست 0.469 هست. ببین در این معادله وقتی حجم مجموعی مساوی میشه به حجم سولید جمع حجم وید، ما حجم مجموعی فرض کردیم یک واحد، حجم آب را پیدا کردیم 0.469، حجم سولید یا حجم خاک به دست میاد 0.531 متر مکعب. وید ریشیو داشتیم مساوی میشد به حجم وید بر حجم سولید که وید ریشیو و حجم سولید هم داریم به قسمت و حجم وید هم دوی قسمت داریم. به قسمت این حجم وید است، اشتباه شده، حجم وید هست به حجم سولید نمیشه چون حجم سولید داشتیم پیدا میکردیم. خب پس حجم وید 0.469 حجم سولید 0.531. پس میتونه از این معادله این مساوی به حجم وید بر حجم سولید که قیمتایی رو وضع کنیم 0.883 به دست بیاریم. این بدون واحد هست. حال ما وید ریشیو داریم، میتونیم جی اس رو پیدا کنیم. جی اس که مساوی بود به
وزن سولید بر و حجم سولید ضرب در گامای واتر، این چی قسم به دست آوردیم؟ اسپسیفیک گراویتی مساوی بود به وزن گامای سولید بر گامای واتر. پس ما به جای گامای سولید می‌نویسیم وزن سولید بر حجم سولید، که وزن سولید به صورت باقی میمونه، حجم سولید میاد به مخرج ضرب میشه. پس این فرمول به دست میاد. روی از این معادله قیمت مقداریم ما 13.95 وزن سولید بوده تقسیم بر 0.531 که به قسمت داشتیم و 9.81 که گامای آب در 4 درجه سانتیگراد است مساوی 2.67. پس اسپسیفیک گراویتی 2.67 به دست میاد. از ما خواسته بود که وید ریشور به دست بیاره و اسپسیفیک گراویتی که در سوال به دست آمد. به قسمت هم رابطه ها کار شده، ما عین رابطه ها کار کردیم. شما هم میتونیم از این معادلات استفاده کنیم و خود سوالاتی که به قسمت هست کار کنیم. یعنی به قسمت از ما خواسته شده بود که اسپسیفیک گراویتی سولید و فیلد وید ریشور پیدا کنیم. هم ما وید ریشور پیدا کنیم و هم اسپسیفیک گراویتی. متوجه باشیم که فرمول های هست که در تمام قسمت ها کاربرد داره. فرمول های کوچکی هست ولی بسیار با اهمیت هستند که شما باید تمام از این فرمول ها و رابطه هایی که بین از این فرمول ها هست کاملا شما حفظ کنیم و اینا تنها از حفظ نمیتونه کاربردش داره، بلکه شما باید پرکتیکل کار کنیم. یعنی شما باید هر روز پرکتیس کنیم، سوالات رو با دست کار کنیم، ماشین حساب داشته باشیم، یک از این سوالات بریم شما با دست کار کنیم بدون از اینکه به اصل سوالات مراجعه کنیم، یک از اینا رو کار کنیم که بتونیم برای مراحل بعدی در حل سوالات و هم در امتحان بتونیم به سادگی این سوالات رو کار کنیم. این بود سکشن دوم چپتر سوم.